اسم از کجا اومده؟ چوس فیل آخه، یعنی مثلا ذرت بوش مثل بوی چوس فیله. خب امروز میخوایم بریم ببینیم که غذاهایی که مملو از کربوهیدرات هستن با هم چه تفاوتی دارن، تاثیراتشون روی بدن ما چطوریه، آیا یکسانه یا تاثیرات متفاوتی دارن با هم دیگه. این خورشیدم اصلا رو مخه کلن. من هر موقع یعنی بلا استثنا هر موقع اومدم من یه ویدیو ضبط کنم، خورشید باید مستقیم بیاد بخوره تو چشمم. الان تا 2 دقیقه پیش هوا ابری بودش، یعنی همه چی اوکی بود. یهو من پرده رو که زدم کنار شروع کردم به فیلم برداری، سریع اومدش بیرون. حالا بگذاریم. حالا من چند تا غذا انتخاب کردم، نون و برنج و جو دوسر و ذرت بوداده یا چوسفیل. من آخر نتونستم درک کنم اسم از کجا اومده. چوسفیل آخه، یعنی مثلا ذرت بوش مثل بوی چوسفیله. چیزش از کجا بوده؟ این پیدایشش از کجا بوده؟ کی این رو مطرح کرده که اسمشو بذاریم چوسفیل؟ بعد سیب زمینی 5 تا مواد غذایی، آره دیگه 5 تا: برنج، جو دوسر، چوسفیل، سیب زمینی و نون. این 5 تا رو می‌خوایم با هم مقایسه بکنیم از نظر مواد مغذی که توشون هستش، باشون ببینیم که توی هر کدوم چقدر کربوهیدرات هستش، چقدر مثلا چربی هستش، پروتئین و فیبرشون. اینا رو ما بررسی کنیم. اینو بگم، این 5 تا مواد غذایی من یه مقدار معینی ازشون رو در نظر گرفتم. هر 5 تا مواد غذایی 200 کالری. مثلا از برنج 200 کالری، جو دوسر 200 کالری، سیب زمینی 200 کالری، نون 200 کالری و مقدارشون یکسان مقدار کالریشون. ولی میخوایم ببینیم که توی 200 کالری از هر کدوم از اینا چه مقدار مواد مغذی وجود داره. از نظر چربی برنج ما داریم 0.5 گرم چربی داره، جو دوسر 4 گرم، چوسفیل 3 گرم، سیب زمینی 0.3 گرم و نون هم 1.5 گرم چربی توشون وجود داره. از نظر چربی تقریبا همشون یکسان هستن، یعنی همشون چربی پایینی دارن، تفاوت اونچنانی ندارن با هم دیگه. از نظر کربوهیدرات برنج 45 گرمه هر 200 کالری، جو دوسر 35 گرمه، چوسفیل 40 گرمه، سیب زمینی 40 گرم و نون هم 40 گرم تقریبا. از نظر کربوهیدرات هم اینا تقریبا یکسانن و تفاوت زیادی ندارن. اما از نظر پروتئین ببینیم چجوریان، تفاوتشون چجوریه. برنج 4 گرم پروتئین داره، جو دوسر 9 گرم داره، چوسفیل 5 گرم، سیب زمینی 5 گرم، نون 7 گرم. البته نون بستگی به نوع نون هم داره. مثلا ما نون داریم که توش برفرض تخم آفتابگردام هستش، یا نون داریم توش جو وجود داره، جو دوسر مثلا هستش توی اون نون، نونای قهوه‌ای معمولا. این مدل نونا خب مواد مغذی بیشتری توش وجود داره، مثلا پروتئین بالاتری دارن. ولی من الان دارم مثلا نون معمولی رو در نظر میگیرم، نون سفید. خب
از نظر پروتئین اینجا برنده این مسابقه جوی دوسر هستش که 9 گرم پروتئین داره و از همه این مواد غذایی ها بیشتر پروتئینش. از نظر فیبر برنج، من چرا همش میگم برنج برنج 0.5 گرم فیبر داره، جوی دوسر 4 گرم داره، چوسفیل 11 گرم داره، 11 گرم، سیب زمینی 5.5 و نون 2 گرم. از نظر فیبر سلطان فیبر اینجا چوسفیل هستش با 11 گرم فیبر توی 200 کالری، از همشون بیشتره. حالا خاصیت فیبر چیه؟ فیبر غذاهایی که فیبر بالایی توشون وجود داره مثل چوسفیل، اینا هر موقع اسم چوسفیل رو میارم خندم میگیره، آخه برای چیه همچین اسمی گذاشت؟ اینجور غذاها اینا وقتی که وارد معده میشن یه حالت چسبناکی دارن، چسبندگی دارن، سفت و سخت هستن، سخت هضم میشن و باعث میشه شکمتون بیاد بالا، باد بکنید. ولی خوبیش چیه؟ خوبیش اینه که احساس سیری بهتون دست میده همش. حالا عوارضی که گفتم بخوایم بذاریم کنار، میارزه واقعا. به طور موقت مثلا حالا شکمتون باد بکنه، بهتر از اینه که به صورت دائمی چاق باشید. این مانع از این میشه که شما بیشتر غذا بخورید، احساس سیری بهتون دست میده. و این توی پودرام هستش، برای اینکه پودرام مثلا سفت و سخت و اینجوری در حالت چی میگن شل نباشه، توشون فیبر وجود داره، حالت چسبندگی دارن. چی میخواستم بگم؟ راجع به گلایسمیک ایندکس میخواستم صحبت بکنم. گلایسمیک ایندکس یه سیستمی هستش که رتبه بندی میکنه غذاها رو از نظر سرعت جذب شدن به بدن، و غذایی که به قول معروف های این گلایسمیک ایندکس هستن، بالا هستن، اینا سرعت جذبشون به بدن سریعتره، مثل برنج و نون، اینا سرعت جذبشون بالاست. اما غذاهای دیگه هم روی اینا تاثیرگذار هستن. حالا منظور چیه؟ منظور اینه که مثلا شما داری نون میخوری، اگه در کنار نون یه غذایی با درصد پروتئین بالا کنارش داشته باشی، با اون بخوری، این درصد سرعت در جذب شدنش به بدن کنتر میشه دیگه، سریع نیستش مثل سابق. و غذایی که فیبر بالایی دارن رو حتی اگه بخوایم با این قاطی بکنیم، با هم مصرف بکنیم، این سرعت کمتر و کمتر و کمتر هم میشه. اکثر بدنسازا، حالا نه فقط بدنسازا، مردم عادی هم خیلی ها اینطوری هستن، مخصوصا مردمی که توی آسیا زندگی میکنن، به خصوص ایران. ما ایرانیا معمولا برنج رو همیشه توی وعده‌های غذاییمون داریم، حتی بعضی وقتا نه تنها توی نهار برنج میخوریم، توی شام هم برنج میخوریم. و توی بدنسازا هم همینطوریه. بدنسازا فکر میکنن مثلا برنج یه چیز جادوییه که خیلی مؤثره توی زمینه بدنسازی و اینا، در صورتی که اصلا همچین چیزی نیستش. برنج اصلا چی داره؟ برنج نه ویتامین داره، نه فیبر بالایی داره، نه پروتئین بالایی داره، نه چربی داره، هیچ فواید خاصی نداره، فقط کربوهیدرات بالا داره که اونم زود جذبه. در صورتی که نون فیبر بالاتری داره، پروتئین بالاتری داره و دیر جذبم هستش، سرعت جذبش هم پایین‌تره نسبت به برنج. و توی مقایسه این دوتا 100% برنده بین این دوتا نون هستش، بهتر از برنجه. حالا من
گفتم که برنده بین این 5 مواد غذایی که براتون توضیح دادم چند دقیقه پیش، گفتم برنده از نظر پروتئین، مقدار پروتئین، گفتم برنده جوی دو سر هستش که پروتئین بالاتری داره و از نظر فیبر چوسفیل برنده هستش، فیبر بالاتری داره نسبت به بقیه. ولی بین جوی دو سر و چوسفیل، بین این دوتا بستگی به مثلا هدفتون هم داره، بستگی به رژیمتون هم داره. اگه احساس میکنید که سیر نمیشید با رژیمی که دارید، احساس سیری ندارید، احساس رضایت ندارید، همش احساس گرسنگی میکنین، اینجا چوسفیل خیلی به کارتون میاد، خیلی به دردتون میخوره. چرا؟ حالا چرا چوسفیل از جوی دو سر بهتره براتون توی این حالت؟ برای اینکه 200 کالری چوسفیل و 200 کالری جوی دو سر از نظر مقداری با هم تفاوت دارن. حالا من براتون آماده کردم اینجا بهتون نشون میدم. این 200 کالری، این مقدار اگه ببینید، این مقدار جوی دو سر 200 کالری توش وجود داره، در حالی که این مقدار چوسفیل اگه ببینید افتاد، مقایسه بکنید 200 کالری 200 کالری، با خوردن کدوم یکی شما بیشتر احساس سیری بهتون دست میده؟ اینو 100% شما میتونید 10 تا از این ظرفا جای دو سر بخورید و هنوز جا داشته باشید، ولی اینو نمیتونید شما 10 تا اینجور ظرف چوسفیل بخورید و احساس سیری نکنید. این آره. و مقایسه اگه بخوایم بکنیم، چرا مثلا با خوردن چوسفیل 200 کالری که الان بهتون نشون دادم چرا احساس سیری بهتون دست میده؟ برای اینکه شما دارید دونه دونه میخورید. این که دارم من میخورم طول میکشه، داره میره پایین، توی معده‌ام داره میره. این تا برسه به معده‌ام، من قبل اینکه این ظرف رو تموم بکنم، سیستم عصبی این پیام رو به مغزم میرسونه که آقا بسه دیگه، داری معدت داره پر میشه دیگه، بس کن، تموم کن، بذارش کنار. اما وقتی شما داری پیتزا میخوری، یه دونه مثلا چی میگم بهش، یه تیکه از پیتزایی که دارید شما میخورید توش کلی کالری وجود داره یهو میره توی بدنتون و اون بدنتون فرصت پیدا نمیکنه که به مغزتون دستور بده که آقا داری منفجر میشی، نخور، بذارش کنار. و واسه همینه که شما پیتزا رو میخورید کامل، هیچ مشکلی هم ندارید، بعد یهو احساس پر بودن بهتون دست میده. بعد از مثلا چند دقیقه یا 1 ساعت احساس میکنید که خیلی پر هستید. فرق این دوتا هم توی این موضوع بود. برای همین موضوع بودش که من همیشه میگم غذاهایی که فیبر بالایی دارن رو حتما توی رژیم غذاییتون بیشتر ازشون استفاده بکنید، برای اینکه اگه هدفتون کاهش وزن هستش، اینا خیلی بهتون کمک میکنن. این مواد غذایی واقعا بهتون کمک میکنن که احساس سیری بیشتری داشته باشید و گرسنگی زیادی تحمل نکنید، سختی زیادی نکشید. اوکی، امیدوارم یه چیز جدید یاد گرفته باشید، یه چیز به درد بخور یاد گرفته باشید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید، دنبال کنید کانال رو، لایک و کامنت یادتون نره، نظرتون رو راجع به ویدیو بگید حتما، و آدرس اینستاگرام و ایمیلم رو این بالا میتونید ببینید. ویدیوهای قبلی رو هم براتون اینجا 2 تا میذارم، یکیشون رو میتونید انتخاب کنید و کلیک کنید و ببینید تا ویدیوهای بعدی.